سلام دوستان، چطورین؟ خوش اومدیم به یه ویدیو دیگه. آقا همون تیتری که دیدین درسته. امروز قراره بهتون شغلی رو معرفی کنیم که قبل از اینکه کاری انجام بدین، قبل از اینکه کار بکنین واسه طرف، پولتون رو واسه تون واریز میکنه، بعد میرین سراغ کار کردن. البته پول مستقیم به شما پرداخت نمیشه، یه واسطه ای این وسط هست. طرف پول رو واریز میکنه واسه واسطه، بعد که شما کارشو انجام دادین، اون سایت پول واسه شما واریز میکنه. خیلی خب، قبل از اینکه بریم سراغ پلن درآمدزایی امروز و نحوه کارمون، لطف کنید اگه از این سبک ویدیوها خوشتون میاد حتما ویدیو رو لایک بکنین، کانال رو حتما سابسکرایب کنین، زنگوله بغلش رو یالی همه تنظیم کنید تا به محض اینکه ویدیو جدیدی منتشر کردم سریعا ازش مطلع بشین و بتونین ویدیوشو ببینید. در ضمن ویدیوهای قبلی رو به شما فراموش نکنین، با استفاده از ویدیوهای قبلی میتونین مخصوصا از یوتیوب درآمد خیلی خوبی داشته باشین. خیلی خب، بریم سراغ معرفی پلن کسب درآمدی امروزمون. ببینید، پلن کسب درآمدی ما مربوط به سایت فایبره. یه لحظه وایسین، اصلا شما قرار نیست کار تخصصی انجام بدین. من قبلا دیدم که خیلی اومدن سایت فایبر رو معرفی کردن، نمیدونم گفتن عکس بسازین، نمیدونم با هوش مصنوعی عکس رو ویرایش کنین، مقاله بنویسین با هوش مصنوعی. خب اینا رو خود طرفم میتونه انجام بده، هیچ وقت نمیاد به شما سفارشی بده که بگه مثلا واسه من برو از هوش مصنوعی یه دونه مقاله در بیار. خب دستش کج نیستش که، دسترسیش هم از ما راحت تره، خودش میره کارش انجام میده دیگه. یا اینکه بگه من بلد نیستم یه دونه عکس دانلود کنم، برو واسه من یه دونه عکس دانلود کن، من $5 بهت میدم. نه، قرار نیستش از این کارو بکنین. کار تخصصی هم نمیخوام بهتون بگم که بگم آقا برین مثلا گرافیک و دیزاین کار بکنین، یا برین برنامه نویسی کنین، یا برین انیمیشن بسازین. نه، از این کارهای تخصصی هم شما تا بخواین یاد بگیرین 2 سال گذشته، تا 2 سال دیگه معلوم نیست اصلا وضعیت بازار چطوریه. کاریو که من میخوام بگم قبلا راجبش صحبت کردیم، ولی نه تو سایت فایبر. ببینید، ما قبلا اومده بودیم راجب کانالای رسپکت صحبت کرده بودیم، ولی گفتیم میتونین از خود یوتیوب درآمد داشته باشین دیگه. خب گفتیم آقا درآمدش چطوریه، میتونین درآمد خوبی داشته باشین. مثلا این کانال، ما توی اون ویدیو کانالای 2 میلیونی بهتون نشون دادیم، توی این ویدیو هم نشون میدیم. ولی مثلا الان این کانال همینطوری من باز کردم، یکی از کانالای رسپکته، 641,000 ساب داره با 47 ویدیو شورت. چرا من این کانال رو باز کردم؟ میخوام دقیقا بهتون نشون بدم چه اتفاقی داره میافته. ببینید، اگه سایت فایبر رو باز کنید، بنویسید یوتیوب پروموشن، میاد یه بخشی، یه کاتگوری باز شما باز میکنه که توی این کاتگوری افراد اومدن آگهی گذاشتن، گفتن تبلیغ کانال شما رو میکنیم، مثلا $12 میگیریم. این یکی گفته 12 تا 33 دلار، بستگی داره مثلا احتمالا تو چند تا کانال قرار تبلیغ بکنه. این یکی گفته 33 تا 54 دلار، این یکی گفته 54 دلار. آیا اینا مشتری دارن؟ بله، 100% مشتری دارن. ببینید، این 12 دلاریه تا الان 89 تا مشتری داشته، این یکی 994 تا مشتری، این یکی 220 تا. اگه بیایم پایین تر میبینیم که افراد خیلی زیادی هستن. حالا اینا فقط با یه کانال کار نمیکنن، 100 تا کانال دارن هر کدومشون. حالا 100 تا که چرت و پرت گفتم، ولی هر کدومشون 5-6 تا کانال دارن. به عنوان مثال قیافه این شخص رو شما یادتون باشه، من میخوام بهتون ثابت کنم آیا ارزش داره تو این حوزه فعالیت بکنیم. قیافه این شخص یادتون باشه، من بیام دستبندیشو بزنم روی تاپ سلر، یعنی بهترین فروشندگان. خب ببینید، این یه آگهیش، این دو آگهیش، اگه بیایم پایین تر 3 تا آگهی، 4 تا آگهی که حالا زدم عکسش رفت، 5 تا آگهی، اینم یه آگهی دیگه. ببینید، همین شخص چند تا فروش داشته تا الان. اگه از قیافش نگاه کنین، از قیافش معلومه این شخص هندیه دیگه، کافیه فقط قیافش رو ببینین. کارش چیه؟ یوتیوب پروموشن. از طریق چه ویدیوهایی؟ از طریق ویدیوهای شورت. پس 100% میتونم بگم این شخص صاحب چند تا از این کانالای رسپکته که حالا کانالش از یوتیوب چه مانیتایز شده باشه چه نشده باشه، میاد اینجا آگهی میذاره، در ازای تبلیغ کردن کانال شما یه پولی هم میگیره. چند تا فروش داشته؟ این آگهیش 40 تا، این آگهی 1000 تا، یعنی بیشتر از 1000 تا. خب حالا 1000 هم در نظر بگیریم، ولی خب بیشتر از 1000 فروخته دیگه. 1000 تا، اینجا 40 تا.
باز اگه بیایم پایین تر اون یکی آگهیاش کجاست ببینید 693 تا تو این آگهی فروخته و 146 تا تو این آگهی. تو این آگهی چقدر؟ تو این آگهی هم 89 تا. پس این همه فروش داشته فقط از طریق کانالای رسپکت. حالا قرار نیست شما چیزی بفروشینا، ببینید در ادامه میگم کار شما چیه، قراره چی کار بکنید. فقط دارم فعلا بهتون میزان درآمدش و اینا رو میگم. خیلی خب، پس تا اینجا متوجه شدین کار چیه دیگه. شما اگه صاحب یه چنل شورت توی یوتیوب باشین که تعداد سابسکرایبای بالایی داشته باشه، میتونین در ازای پست گذاشتن توی یوتیوب و معرفی کردن کانالای افراد از سایت فایور درآمد داشته باشین. حالا فقط سایت فایور هم نیست، 20 تا از این سایت ها موجوده. من توی یه ویدیو دیگه میام آموزش ثبت نام توی سایت فایبر و بقیه سایت هایی که میتونیم توشون فعالیت بکنیم و بهتون میگم، چون خیلی از این سایت فریلنسری احراز هویت توشون اصلا به طور کل نمیشه. پس من میام چند تا از بهتریناشو جدا میکنم و خلاصه بهتون میگم تو چه سایت هایی میتونین فعالیت بکنین. امروز فقط قراره بهتون بگم شما چطوری میتونین این کارو استارت بزنید. خیلی خب، حالا پست گذاشتن توی یوتیوب آیا ارزش داره؟ آیا این افراد واقعا میان مثلا 12 دلار به شما بدن که شما تو یوتیوبتون واسهشون پست بذارین؟ ببینید من بیام همین کانال رسپکت رو باز بکنم، بیام توی بخش کامیونیتیش که پست گذاشته 641,000 سابسکرایب داره دیگه، بیام توی این بخش این پست رو نگاه کنین، 7 روز پیش قرار داده شده، چند نفر توی این پست رأی دادن؟ بازدیدشو که نمی نویسه، فقط رأیاشو میتونیم ببینیم. 100% نزدیک 500,000 نفر این پست رو دیدن، ولی فقط رأیاشو حساب بکنین، 52,000 نفر رأی دادن به این پست. اگه بیایم پایین‌تر رو نگاه کنیم 38,000 نفر، 42,000 نفر، 22,000 نفر. بازم میگم این 52 تا رأی ها بازدید نیستش، بازدیدش 100% 500,000 تا بازدید بوده. حالا یه شخصی بخواد بیاد یه جای دیگه تبلیغ بده، مثلا به خود گوگل تبلیغ بده واسه 500,000 تا بازدید، به نظرتون چقدر باید خرج بکنه؟ بذارین واسه تون حساب بکنم. خب اگه یه شخصی کانالشو بخواد به خود یوتیوب بده، خود یوتیوب و گوگل کانالشو تبلیغ بکنن، چقدر باید پرداخت کنه واسه 500,000 تا بازدید؟ در ازای هر 1,000 تا بازدید برفرض به ما 2 دلار بده. خب این سهم ما از یوتیوبه، 1,000 دلار ما از خود یوتیوب میگرفتیم. خب شخصی که تبلیغ میده، یوتیوب همه پولو به ما نمیده که، تقریبا 45% هم واسه خودش برمیداره. پس این 1,000 دلار رو باید ضرب در 2 بکنیم دوباره، چون نصف پولو یوتیوب واسه خودش برداشته دیگه. خب چقدر میشه؟ میشه 2,000 دلار. یعنی یه شخصی اگه بخواد کانالش رو توی یوتیوب تبلیغ بکنه و 500,000 تا بازدید بخوره کانالش، باید 2,000 دلار خرج بکنه. ببینید 2,000 دلار باید خرج بکنه، ولی میتونه بیاد اینجا به شما تبلیغ بده با 12 دلار، با 20 دلار یا با 50 دلار حتی اکثر. شما بیاین توی یوتیوب واسش پست بذارین و همون بازده تبلیغاتی رو داشته باشه. امیدوارم متوجه شده باشین دیگه چطوری داستان. اگه یه شخصی بخواد کانالش رو توی یوتیوب تبلیغ بکنه که 500,000 تا بازدید بخوره، باید 2,000 دلار به یوتیوب پول بده، ولی اینجا توی سایت فایبر میتونه به شما 20 دلار بده، 12 دلار بده. اینجا خودتون میتونین قیمت رو تعیین بکنین دیگه، اصلا تعیین بکنیم 5 دلار واسه هر پست. میتونه 5 دلار واسه هر پست به شما بده که شما همون بازده تبلیغاتی رو واسش. خب شاید پیش خودتون بگین چرا شرکت های بزرگ این کارو نمیکنن. ببینید شما نمیتونین بیاین توی پست های یوتیوب تبلیغات شرکت های بزرگ رو بکنین، توی خود ویدیوتون میتونین بیاین تبلیغ بکنین، مثلا بیاین تبلیغ یه اتکلون رو بکنین توی ویدیوتون و لینک خریدش رو زیر ویدیوتون قرار بدین، ولی توی پستا توی این بخش شما این امکانو ندارین. اگرم همچین کاری بکنین خلاف قوانینه و امکان داره کانالتون حذف بشه. پس به همین دلیله که شرکت‌های بزرگ نمیتونن توی این بخش تبلیغات بدن. دوما اصلا واسه شرکت‌های بزرگ تبلیغ دادن توی همچین
بخشای افت داره، یه جور گدابازیه واسه شون. و اینکه این تبلیغات تبلیغای با کیفیتی نیست، به درد همون تبلیغای پیجای اینستاگرام و کانالای یوتیوب و اینا میخوره. پس این از یه بخش. حالا شما چطوری میتونین تو این حوزه فعالیت داشته باشین؟ و اینکه من گفتم پولا قبل از کار میگیرین داستانش چیه؟ ببینید اگه شما همین الان بخواین کانال یوتیوب خودتون رو تبلیغ بکنین، مثلا من بیام روی این تبلیغ کلیک بکنم این صفحه باز شه، الان اگه من بخوام کارم رو انجام بدم باید اول پول رو واریز بکنم که پول به حساب این سایت بشینه. بعد از اینکه پول به حساب این سایت فایور نشست، سایت فایور به این شخصی که تبلیغ داده میگه آقا این پول رو واریز کرده، برو تبلیغش رو انجام بده. اون میره تبلیغ رو انجام میده، بعد پولش رو از خود سایت تحویل میگیره. پس اینطوریه که اول طرف پولو میده به سایت، بعد شما کارشو انجام میدین. خب پولم که از این سایت به حسابتون میشینه دیگه. البته پول گرفتن از این سایت هم یه سری نکته داره که توی ویدیو آموزشی ثبت نامش و اینا بهتون میگم. الان فقط بازم میگم نحوه کار کردنتون رو دارم بهتون میگم. خب پس تا اینجا فهمیدین دیگه صفر تا صد موضوع چی شد. حالا شما چطوری میتونین وارد این بازار بشین؟ ببینید واسه اینکه شما بتونین وارد این بازار بشین، باید توی یوتیوب یک کانالی با تعداد سابسکرایب بالا داشته باشید، حداقل بیشتر از 200,000 سابسکرایب. چطوری میتونین به این تعداد سابسکرایب برسین؟ خیلی راحت، شما میرین ویدیوهای تیک تاک رو کپی میکنین، میان توی چنل خودتون آپلود میکنین بدون ادیت، بدون هیچ کاری. کپی رایت کلیم هم گرفتین مسئله ای نیست. ببینید کپی رایت کلیم 100 تام بگیرین مسئله ای نیست. شما قرار نیست از این کانالا مانیتایز بشین، که قرار نیستش اصلا شما از این کانالا پولی از یوتیوب دریافت بکنید. شما فقط این کانالا رو میزنین که از طریق تبلیغات ازش پول در بیارین. و یه نکته خوبه دیگه اینجا وجود داره، اگه شما این کانالا رو بسازین، بعدها اگه خودتونم کانال یوتیوب خواستین استارت بزنید، از طریق همین کانالتون میتونین خیلی رایگان تبلیغش کنین و در عرض یه هفته مانیتایز بشین. به عنوان مثال بیام این کانال رو بهتون نشون بدم. ببینید این کانال رسپکت هندیه، بیام کانالش رو باز بکنم ببینیم چه کانالیه. خب این کانال رو نگاه کنین، 86 تا ویدیو گذاشته، 1.5 میلیون سابسکرایب گرفته. این کانال مانیتایز نیست. پس راه درآمدی این کانال چیه؟ این یارو دیوونه نیستش که میاد هر روز توی یوتیوب ویدیو میذاره. فقط هم این کانال رو نداره، یه 2300 تا کانال داره. من قبلا کانال تلگرام این طرف رو داشتم، 2300 تا کانال داره همینطوری. خلاصه بیایم کامیونیتی پستش رو نگاه کنیم، ببینید اومده لینک کانال قرار داده، فقط داره تبلیغ میکنه. خب درآمد این دقیقا از همین جاهاست. دقیقا اومده ویدیوها رو از تیک تاک برمیداره میاره اینجا آپلود میکنه. حالا کپی رایت کلیم هم گرفت، مشکلی نداره، فقط استرایک خطرناکه. کپی رایت کلیم هم گرفته اصلا واسش مهم نیستش که داره کارشو میکنه دیگه، قرارم نیست از یوتیوب پول دریافت بکنه. بعد از اینکه کانالاش سابسکرایبش میره بالا، میاد توی این سایت ها تبلیغ میذاره و افرادی که میخوان کانال یوتیوبشون رو ببرن بالا میان به این شخص سفارش میدن. خیلی خب دیگه همه چیزی که لازم بود و توضیح دادم. من احتمالا فردا یا پس فردا آموزش ساخت این کانال ها رو واسه تون قرار میدم که بدونین چطوری کارتون رو شروع بکنین و ویدیوها رو از جای دیگه دانلود بکنین بیاین اینجا آپلود بکنین و شروع بکنین به اینکه چند تا کانال بسازین. بازم واسه بار چندم بهتون میگم این کانال ها مانیتایز نمیشن. ببینید این به رسپکت ربطی نداره، این شخص مانیتایزه. میخواین بهتون نشون بدم مانیتایزه، بیاین وارد کانال این شخص بشیم لینکش رو کپی بکنم، بیام وارد سایت مانیتایز چکر بشم لینک این شخص رو وارد کنم اینجا، لینک کانال اون پسره رو. ببینید این ایده رسپکت مانیتایز میشه، این پسرم مانیتایزه. حالا درآمدی که اینجا نوشته چرت و پرته، چون درآمدش RPM 3 دلار حساب کرده، ویدیو شورت 3 دلار نیستش، 3 سنت تا 8 سنت برای هر 1000 بازدید. ولی خلاصه خواستم بهتون اینو نشون بدم، کسایی که کامل ویدیو رو ندیدن الان میان میگن تو گفتی ویدیوهای رسپکت مانیتایز میشه. بله اگه تصویر خودتون توی ویدیو باشه مانیتایز میشه، ولی همچین کانالی که تصویر خودش نیست مانیتایز نمیشه. این کانالا درآمدشون از همین راهه، از راه تبلیغات. خلاصه من میام آموزش ساخت این کانالا و نحوه آپلود ویدیو رو بهتون میگم. تا یکی دو روز آینده اگه خواستین میتونین
تو این حوزه فعالیت بکنید. در ضمن توی این سایت فایور و چند تا سایت دیگه ما یه سری راه‌های کسب درآمدی دیگه داریم که حتما باید اونا رو ببینین. راه‌های درآمدزایی خیلی خوبی وجود داره که بدون نیاز به تخصص، بدون نیاز به کاری میتونین درآمدهای خیلی بالایی داشته باشین. خیلی خب، ممنون که تا اینجا با ما بودین. دیگه صحبتی باقی نمیمونه، فقط لطف کنین اگه از این سبک ویدیوها خوشتون میاد حتما ویدیو رو لایک بکنین، کانال رو حتما سابسکرایب کنین، زنگوله بغلش رو یادی همه تنظیم کنین تا به محض اینکه ویدیو جدیدی منتشر کردم سریعا ازش مطلع بشین و بتونین ویدیوش رو ببینید. در ضمن ویدیوهای قبلی رو به شما فراموش نکنین، مخصوصا ویدیوهای مربوط به یوتیوب رو حتما این ویدیوها رو ببینین که میتونین درآمد خیلی خوبی ازشون داشته باشین. فعلا روزتون خوش، خدا نگهدار.